یکی از چیزایی که توی فتوشاپ خیلی به دردتون میخوره میانبرا هستن. میانبرا در واقع ترکیب هایی از دکمه های روی کیبوردتونن که میتونن توی فتوشاپ یک ابزار یا یک فرمان یا یک دستور یا یک پانل رو فراخوانی بکنن. منظور من چیه؟ همون اوایل که داشتم در مورد ابزارها توضیح میدادم بهتون گفتم که هر کدوم از این ابزارها یک حرفی روی کیبورد به نامشون زده شده. یعنی مثلا من الان میخوام این ابزار رو انتخاب بکنم. دقت بکنین روی نام این ابزار، جلوی نام این ابزار حرف C نوشته شده. C به معنی همون اول کراپ هستش و داره نشون میده که اگر من روی کیبوردم حرف C رو کلیک بکنم بلافاصله اون ابزار انتخاب میشه و این یکی ابزار حرف V هستش. یعنی اینکه اگر من روی کیبوردم حرف V رو کلیک بکنم بلافاصله این ابزار انتخاب میشه. بنابراین ما متوجه میشیم که یک سری از دکمه های کیبورد مستقیما و بدون هیچ دکمه ترکیبی دیگه‌ای وصل میشه به یه دونه از این ابزارها. تقریبا تمام این ابزارها یک دکمه میانبر مستقیم دارن. یعنی هر کدوم از اینها رو شما ببینید جلوش میتونید ببینید یک دکمه میانبر داره. این A، این T و این یکی مثلا S. اما برخی از فرمانها در داخل فتوشاپ هم چون خیلی پرکار بردن، فتوشاپ برای اونها هم دکمه میانبر تعریف کرده. مثلا یکیش فرمان اوپن یا همون فرمان باز کردن پنجره اوپن که ما از اینجا استفاده میکردیم اون رو، فایل اوپن. ببینید جلوی اوپن دو تا در واقع دکمه نوشته شده، کنترل به اضافه او. این داره نشون میده که اگر من روی کیبوردم دکمه های کنترل و او رو فشار بدم عین این میمونه که بیام و این فرمان رو کلیک بکنم، یعنی فرمان اوپن رو کلیک بکنم. من اگر اینجا کلیک بکنم پنجره اوپن باز میشه، این رو میبندم. اگر دکمه های کنترل و او رو کلیک بکنم هم باز همون فرمان اوپن باز میشه. بنابراین ما متوجه میشیم که خیلی از فرمان ها و خیلی از ابزارها در داخل فتوشاپ یک دکمه میانبر دارن. من برای اینکه ببینم کدومی که از فرمان ها چه دکمه میانبری دارن میتونم بیام روی اونها. ببینین مثلا اون فرمان سرچ کردن که بهتون گفتن هر وقت یک چیزی رو یادتون رفتش میتونین برین اسمش اونجا سرچ بکنین. دکمه میانبرش دکمه های کنترل F هستش. کنترل F رو اگر شما روی کیبوردتون فشار بدین فرمان سرچ باز میشه. اگر که با نسخه قدیمی فتوشاپ کار کرده باشین اگه یادتون باشه این کنترل F آخرین فیلتری رو که استفاده کردین رو دوباره استفاده میکردش. الان برای اون یه میانبر دیگه گذاشتن، یعنی اگر روی فیلتر بیایم لاست فیلتر یا آخرین فیلتر دکمه میانبرش عوض شده کنترل آلت F، یعنی تغییر کرده. میبینید که بعضی از دکمه های میانبر داره 2 یا 3 یا 4 تا دکمه هستن. ببینین Alt Shift Ctrl A، این 4 تا رو اگر همزمان با هم فشار بدین مربوط به این فرمان هستش. پس ما متوجه شدیم که دکمه های میانبر برای بعضی از فرمان ها از قبل تعریف شدن. اما مشکلی که وجود داره اینه که خیلی از فرمان ها بدون دکمه میانبرن و خب ممکنه اون فرمان رو ما خودمون خیلی استفاده بکنیم. مثلا من خودم خیلی از فرمان Select کالر رنج استفاده میکنن که من بعدا در مورد این توضیح میدم. این خیلی فرمان پرکاربردیه، خیلی این یه قابلیتی که خیلی ازش استفاده میکنیم. اما کالر رنج همونطور که شما دارین میبینین جلوش هیچ دکمه میانبری نداره. یا مثلا ویندو اونجایی که ما میرفتیم اینها رو مرتب میکردیم توی ارنج، ببینین Consolidate all to tabs که همونی که همه پنجره ها رو به ترتیب میچید هیچ دکمه میانبری نداره. خب برای این فرمان هایی که دکمه میانبر نداره ما خودمون میتونیم دکمه میانبر تعریف بکنیم. یعنی ما به فتوشاپ بگیم که هر وقت ما این دکمه ها رو با هم زدیم این فرمان اجرا بشه. مثلا فرض کنید که من میخوام برای همون Select Color Range میخوام برای این یک دکمه میانبر بذارم. میرم وارد گزینه ادیت میشم، منو ادیت، میرم اون پایین روی کیبورد شورتکات کلیک میکنم. خب پنجره شورتکات ها الان باز میشه. اینجا پنجره هستش که ما میتونیم برای ابزارها، برای پنل ها و برای منوها به طور جداگونه میانبراشون رو ببینیم. اگر که شما در اینجا اومدین حتما چک بکنین که شورتکات رو برای کجا میخواین عوض بکنین. اگر شورتکات ابزارها رو میخواین عوض بکنین باید تولز رو انتخاب بکنین.
اگر شورتکات منوهایی رو که مال پنل ها هستش، این پنل ها هر کدومشون یه منو دارن که بعداً میگم کجاست. اگر منوی پنل ها رو میخوان عوض بکنیم باید روی این کلیک بکنیم و اگر خود منوهای برنامه یعنی این منوها رو میخوایم فرمانش عوض بکنیم همین اپلیکیشن منو رو انتخاب میکنیم. خب در اینجا من اون چیزی رو که میخوام عوض بکنم در داخل منوی سلکته، بنابراین میام اینجا منوی سلکت رو پیدا میکنم، یک کلیک روش میکنم تا این باز بشه. حالا از اینجا این رو میکشم پایین تا برسم به فرمان کالر رنج. کالر رنج میبینید که جلوش هیچ شورتکاتی نداره چون که هیچ شورتکاتی قبلا براش تعریف نشده. اگر من یک بار اینجا کلیک بکنم میبینید که بلافاصله این کالر رنج هایلایت میشه، فعال میشه، رنگش تغییر میکنه و اینجا شروع میکنه به چشمک زدن. منظورش اینه که شورتکاتی رو که میخوای استفاده بکنی رو اینجا تایپ کن. برای تایپ کردن هم لازم نیستش که کل این حروف رو تایپ بکنین. مثلا من الان میخوام برای این فرمان دکمه های کنترل و شیفت و دبلیو رو استفاده بکنم. کافی هستش که وقتی که اینجا داره چشمک میزنه دکمه کنترل رو نگه دارم، دکمه شیفت رو هم نگه دارم و دکمه دبلیو رو بزنم. خب ببینید یک اتفاق میافته. کنترل شیفت دبلیو الان به عنوان میانبر انتخاب شد برای این فرمان، اما جلوش یک علامت اخطار هم ظاهر شده. این علامت اخطار داره میگه که این میانبر که الان من انتخاب کردم یعنی شیفت، کنترل و دبلیو، میگه الان برای فرمان کلوز گو تو بریج داره استفاده میشه. اینجا اسم فرمانش رو نوشته، میگه الان این میانبر برای این فرمان داره استفاده میشه. آیا واقعا میخوای عوضش بکنین؟ اگر که من الان اینجا آندو رو بزنم این رو پاکش میکنه، میتونم همچنین دکمه اسکیپ رو هم بزنم پاکش میکنه. اما اگر من این رو انتخاب بکنم کنترل شیفت دبلیو رو بزنم و این ظاهر بشه، این صدای اروری هم که داره میده مربوط به همین فرمان ارور هستش. اگر من بخوام این میانبر رو ثبت بکنم برای کالر رنج، از اینجا دکمه اکسپت رو باید بزنم تا این میانبر برای این فرمان ذخیره بشه. خب یادمون باشه که خیلی از فرمانها، خیلی از منوها، خیلی از ابزارها ممکنه که ما بریم و براش میانبرهای مختلفی تعریف بکنیم. اگر همچین کاری کردیم و مثلا اینجا ممکنه من 10 فرمان رو تغییر بدم میانبراشو، خب همونطور که بهتون گفتم فتوشاپ رو ممکنه که آدمای مختلفی ازش استفاده بکنن. همچنین ممکنه شما روی دستگاه‌های مختلفی هم فتوشاپ داشته باشین. بنابراین میتونین این تنظیماتتون رو برای خودتون ذخیره بکنین. نه تنها موجب اختلال تو کار بقیه نمیشین، میتونین اون چیزی که برای خودتون ذخیره کردین رو ببرین و بقیه هم بدین، روی کامپیوترهای دیگه هم بذارین. من الان بهتون یاد میدم که چطور فعلا این رو ذخیرهش بکنین. من الان تنظیماتی رو که در اینجا درست کردم رو میخوام برای خودم ذخیرهش بکنم. کافی هستش که روی این دکمه یک بار کلیک بکنم به این شکل. میگه که خب یک اسم برای این شورتکات هایی که تا الان برای خودت تغییر دادی انتخاب بکن. مثلا من اسم این رو میذارم دیجیمیج داتایار فاصله کیبورد شورتکات و بعد این رو ذخیرهش میکنم. الان من شورتکات هایی که برای خودم استفاده میکنم رو به این صورت ذخیره کردم. حالا بعد از اینکه این کار رو کردم من میتونم این رو بذارمش روی فتوشاپ دیفالت، یعنی دیفالت خود فتوشاپ. دقت بکنی اگر من این رو روی دیفالت خود فتوشاپ بذارم برای کالر رنج هیچ میانبری انتخاب نشده، اما اگر اون رو بذارمش روی دیجیمیج میبینی که براش این انتخاب شده. به این شکل من میتونم بیام اینجا و اون گروه میانبرهایی که برای خودم ذخیره کردم رو فراخوانی بکنم. از این به بعد فتوشاپ با میانبرهای من بیادش بالا. هر وقتم دلم نخواد میتونم برم از اینجا این انتخاب بکنم و بگم فتوشاپ با میانبرهای خودش بیادش بالا. اما اگر که این میانبرهای خودم رو انتخاب بکنم میتونم با کلیک کردن روی این دکمه اون رو پاکشم بکنم به این شکل که در اینجا دیگه باقی نمونه. یه وقتی من ممکن هستش که دیگه برای همیشه بخوام اون شورتکات ها رو پاک بکنم تا روی اون کامپیوتر و روی اون فتوشاپ باقی نمونه. به این شیوه شما میتونید اون رو پاکش بکنین و بعد از اینجا این رو اوکی میکنیم و میریم، انگار که دیگه هیچ شورتکاتی هنوز وارد نشده.